از بابک بپرس که دوباره داره بازی میکنه. خب بابک به نظرت بازی چطوره؟ مهدی این بازی من خیلی روش انتظار بیشتر از اینا رو داشتم. زیاد رو استوریش کار نکردن، خیلی جای کار داشت. منم با بابک موافقم، میشد بیشتر روی استوریش کار کنن. ولی فضا سازی و گرافیکش خوب در آورده بودن، من خوشم اومد. اما استوری بازی هم خیلی مهمه. آره باید روی استوریش بیشتر کار میشد. نمیدونم چرا جدیدن روی استوری بازی ها کم کار میکنن. راستی بابک اینم همون تیم نینجا تئوری روش کار نه این مال همون کپ کام بود. آره نمیدونستم. آره حالا فعلا دیگه تمومش کردم ولی از کجا رفتی؟ ایستادم دوباره کام بود. بابک بیا اینوایتت دادم، چند دست مورتال بزن. من با دانیال قرار داشتم. با کی قرار داری ناقلا؟ مگه بازی تموم شد بابک؟ بابک این که میگن گیمرها بدقول هستن برای من کمی عادیه، ولی بالاخره بابک اومد. همه ما خواسته یا ناخواسته با دنیای گیم آشنا هستیم، اما کمتر کسی از دنیای گیمرها و مشکلاتشون با خبره. حالا قراره ما بریم پیش چند تا از گیمرهای ایران و باشون صحبت کنیم و ببینیم گیمرهای ایرانی از چه موقعی گیمو شروع کردن. کی گیم شروع کردم؟ سوال خیلی سختیه. سال 2002 اولین لنسنتر اصفهان رو راه اندازی کردیم، همون شد شروع کارمون که وارد دنیای گیم بشیم. من تقریبا از سن 10 سالگی شروع کردم و تا همین الان ادامه داشته. از 2005 بود که تصمیم گرفتم به صورت بین‌المللی کارمو انجام بدم و از اون سال بود که جوین شدم به ورلد سایبر گیمز جهانی. از وقتی که یادم میاد حدوداً شاید 14-15 سالگی برداری داشتم که حالا ما از آتاری و سگا و پلی استیشن و از همون موقع شروع کردیم و به شدت علاقه داشتیم. آتاری، بعد حالا کومودور 64 اون چیزایی که زمان ما بود و بعد سگا مگا درایو، بعد هم دیگه حالا سگا ساترن بود، بعد دیگه وقتی که وارد پی سی شدم دیگه موندم توی پی سی. دایمم خودش دوره نوجوانیش گیمر بوده، خیلی بازی میکرده. اولین بارم من با آتاری دایم گیمر شدم. بعد پدرم برام سگا جنسیس گرفت، با بازیای اون دوره پکمن و 207 قدیمی و اینا شروع کردیم کلا. یادمه که اونجا یه دونه کلوپی بود که یه دونه دستگاه آتاری بود، خیلی امکانات اون موقع خب کم بود. ما روزایی که می‌خواستیم بریم بازی کنیم از صبحش میرفتیم وقت میگرفتیم، اسم ما رو مینوشت، مثلا میگفت فلان ساعت بیاید اینجا، مثلا نیم ساعت زمان داریم. پولشو پرداخت میکردیم، اون موقع فکر میکنم یه دونه تک تومانی میدادیم و میرفتیم میشستیم نیم ساعت اون موقع مثلا آتاری بازی میکردیم. اواخر دهه 60 بود که دستگاه‌های آتاری در بعضی از خونه‌ها دیده می‌شد و این نقطه شروع داستان گیمینگ در ایران شد. ورود این پلتفرم در بعضی خونه‌ها عصر جدیدی را در بخش تفریح و سرگرمی در ایران آغاز کرد. البته در خفا و خیلی محدود.
به دلیل اینکه کنسول‌های آتاری خیلی محدود فروخته می‌شدن و قیمت بالایی داشتن و اغلب پی‌سی‌ها جهت کارهای شرکتی و یا جهت کار در خونه استفاده می‌شد. ببین من کلا مدل بچه کامپیوتری نبود اصلا. من نه ایکس باکس تو زندگیم داشتم، نه PS1 و PS2 و سگا و هیچی من نداشتم به هر دلیلی. من از زمان 6 سالگی وارد گیم شدم. اون موقع که خیلی بچه بودم داداشم خب همه کنسولا رو می‌خرید دیگه و دیگه ناخواسته من با پسر عموم و پسر داییم و اینا همیشه از بچگی بازی می‌کردیم دیگه، تا الان همینجوری بازی می‌کردیم. منم خیلی اتفاقی وارد گیم شدم، یعنی من یه روز رد می‌شدم از یه جایی دیدم چند تا کامپیوتر ولی شبیه کافی نت نیست. دوستم مثلا اون موقع بالا شهر درس میخوند، دوستم که پسر خالم بالا شهر درس میخوند، گفت این یه جای جدید باز شده به اسم گیم نت، همه با هم میرن بازی میکنن. دیگه ما اونجا نشستیم یه دست بازی کردیم، بهمون گفت اینو بزنی شوت میزنه، با کیبورد هم بود. مادر پدرم چون گیمر بودن کلا دسته بازی رو همیشه میدادم به منم از همون موقع بدون که بفهم داره چه اتفاقی میفته فقط دکمه میزدم. اون حساب بکنم همون 1-2 سالگی تو روراک. علاوه بر این که تو کوچه خیابون هم موقع میشد بازی بکنی، هم بازی داشتیم تو کوچه خیابون، بچه‌های فقط پای کنسول بشین نبودیم. بحث گیم برای من بحث رقابت بود، بحث سیستم اجاره دادن و پول ساعتی گرفتن نبود و دنبال برگزاری مسابقات بودیم و یه در واقع پلتفرمی رو پیاده سازی بکنیم که دوستان بتونن روش با هم یه رقابتی رو انجام بدن. فکر میکنم یه مقدار برای این سال دیر شده، نه؟ خیلی سال گذشته. چرا همیشه طبق معمول تو خانواده ایرانی چون گیم و مضر میدونن واسه بچه‌ها میگن همیشه صدمه میزنه به درس، همیشه این مشکل همیشه بوده و خواهد بود. من کلا چون حالا به صورت شاید اتوماتیک نمیدونم درسم خوب بود دیگه، حالا این یه شانسی بوده که داشتم و عملا لطمه‌ای به درسم وارد نشده بود، نه، و مشکل از نظر مالی هم نداشتیم خوشبختانه. از مدرسه فرار میکردیم، حالا نمیدونم گفتنش درست باشه یا نه. و من درسم هم خوب بود چون پدرم ریاضیدانه، جزو بزرگترین ریاضیدانای ایرانه و معدلم همیشه بالا بود، ولی همیشه سر این که به خاطر بازی که خوابشو میدیدیم صبح تا شب باهاش زندگی میکردیم، معمولا از مدرسه فراری بودم. صبح میرفتم که برم در مدرسه، اولین کوچه رو میپیچیدم و میرفتم سمت کلوپای اون موقع میشستیم بازی میکردیم. چرا دیگه بابتش کتکم میخوردیم. والا مشکل درسی که درس میرسوندیم یه جوری، حالا درس خیلی مهم نبود ولی خانواده چرا خیلی، یعنی تا همین الانش هم که من تقریبا 30 سالمه 29 سالمه هنوزم با خانواده سر این داستان مشکل داریم و حالا به یه درک نسبی موفق شدیم از هم دیگه برسیم، ولی من هنوزم مطمئنم که از درونشون حالا ترجیح میدادن که پسرشون یه راه دیگه ای بره. آره مشکل درسی نه دیگه، تا دانشگاه که میرفتیم و تقریبا آزاد بودیم، یعنی هم خودم رعایت میکردم هم که چون هم عملکرد قابل قبول بود مشکلی نداشتیم با خانواده. مشکل اجتماعی داشتم بیشتر چون زیاد بیرون نمیرفتم، با دوستام نمیگشتم، این شده بود موزل نگرانی خانواده‌ام. از یه طرفی هم خب تایم زیادی داشتم پای کامپیوتر صرف میکردم. نه خیلی، من اصلا اول که بازی میکردم خانواده‌ام با هم راه میومدم چون منم رعایت میکردم، حالا درسم خوب بود، شاگرد اول بودم، به اندازه‌ام بازی میکردم، برای همین مشکلی نداشتم. نه مثلا مشکلات خانوادگی که خب خیلی گیر میدادن، اولا که خیلی راحت بگم مسخره میکردن که چرا گیم بازی میکنی فلان و اینا. حتی من یادم یه خاطره بگم براتون، سال 2007 که من اول شدم و میخواستم برم مسابقات جهانی فرانسه، خب من یه جایزه رو بردم خونه، لوح تقدیر رو بردم خونه و به مادرم گفتم که من قراره که به من گفتم پاسپورتت آماده کن، قراره که بری فرانسه. مادرم فکر می‌کرد شوخی میکنم. بعد من بگم بی خیال بودم، خیلی گفتم شاید نشه یا حالا هر چی. بعد
نزدیک مسابقات که شد بهم زنگ زدن گفتن که پاسپورت تو بیار، میخوایم برای ویزا اقدام کنیم. تازه اون موقع مادر من متوجه شد که خیلی جدیه، صحبت کرد باشون و اینا. پدر و مادر من نگاهشون به گیم نگاهی که وقت تلف کردن، فان یه چیزیه که بچه ازش به هیچ جایی نمیرسه. پدر مادرم جزئی از زندگیتن، خلاصه باید یه وقتی هم با اونا بگذرونی، یه وقتی به ورزشت بذاری. چون میدونید حتی زیاد نشستن روی صندلی و اینا واقعا دکترها بیخود نمیگن، بیراه نمیگن. مشکل داره دیگه. شما فرض کنید ساعت‌ها بخواید 10 ساعت بشینید روی صندلی، ربات که نیستش آدم، خون تو بدنش باید جریان پیدا کنه دیگه. خون تو بدن راکت میشه، هزار یک بیماری به وجود میاد، چاقی داره. به خاطر اینکه حتی چند باری هم کنسول جمع میشد همیشه موقع امتحانا، ولی نتیجه‌ای نداشت. آره به خاطر اینکه همیشه فکر سمت گیم بود. دقیقاً من از وقتی که گیمر شدم کلا درس رو بوسیدم گذاشتم کنار. کلا زیاد سمت درس نمیرفتم، نمراتم افتضاح بود به خاطر گیم. ولی خب پشیمون نیستم ازش. اما مالی چرا شاید یکم تاثیر گذاشته باشه روش، مثلا اونم به خاطر شرایط اقتصادی، نه که من خودم پول کم بیارم. بازی‌ها خب واقعا گرونن الان، یعنی من دیگه مثل قبلا نمیتونم هر بازی خوبی که میشم برام بازی کنم ببینم چه مدلیه. من یه زمانی خب اسم خودمو میذاشتم کارشناس گیم، اما الان شاید 2 سال 3-4 تا بازی رو بیشتر انجام ندادم و این داره تاثیر میذاره. پدرم که کلا مخالف گیم و اینا بود، چون خب بالا نسلشون قدیمی‌تر اصلا آشنا نبودن. بعد من یادمه تو حتی تهیه کنسول بازی یا مثلا پی سی ما مشکل داشتم، مثلا میگم برای چی چرا باید داشته باشی. یا حتی موقعی که تهیه کرده بودم ساعت‌های خیلی کمی میتونستم بازی کنم، مجبور بودم به روش‌های خودم بپیچونم که بتونم بیشتر بازی کنم و کلا هیچ وقت راضی نبودن که بازی کنم. ولی دیگه از سال اول دانشگاه دیدن دیگه نمیتونن جلومون بگیرن، دیگه بیشتر حمایت کرد. یه ذره شاید مثلا اینجوری بودن که دختری، حالا مثلا این بازی که داری میکنی شاید خیلی مثلا دخترونه نباشه و اینا، ولی باز چون علاقه داشتم همیشه ساپورت میشدم از طرف خانواده. از نظر مالی و درسی هم نه، هیچ وقت مشکلی با هم نداشتن این دوتا. الان واقعا گیر نمیدن الان خانواده، چون الان یه واقعا مثل قبل اعصاب بچه رو ندارن. دروغ چرا؟ چون بچه نمیتونه خالی کنه خودشو، چون هیچ تفریحی نمیتونه انجام بده. الان هم که ماشاءالله همه تک فرزندی ان، مثلا هیچ کس دیگه نه برادری وجود داره نه خواهری وجود داره، نمیتونن چون همبازی هم ندارن تو خونه دیگه. زیاد الان اونجوری نسبت به قبل، ولی اون موقع که گیر میدادن میگفتن درس بخونی. درس هم که خب میشه خون، ولی خب دیگه گیمر دیگه یه گیمه دیگه تا آخر زندگی گیم. در عصر تکنولوژی و ارتباطات گیم در بیشتر کشورها معقول و جا افتاده است، اما در ایران شرایط متفاوت بود. تولید کنسول‌های جدید و افزایش ورود آنها به ایران باعث شد اکثر فروشنده‌ها کم کم واردات کنسول‌ها را افزایش بدن و خرید کنسول‌ها هر روز بیشتر می‌شد. کم کم با اومدن میکرو نینتندو و سگا جنسیس در بین نوجوانان حال هوای تازه‌ای به وجود اومد. اما این تغییر در جامعه و در بین مردم ایران کم رنگ بود و 90% خانواده‌ها با این تغییر کنار نمی اومدن، چون در راستای ورود این کنسول‌ها تقاضا از طرف فرزندانشون بالا میرفت و در اکثر منازل یک تلویزیون بیشتر وجود نداشت و این اولین بحرانی بود که گیمرهای قدیمی با آن مواجه بودند. طبیعتاً خانواده ها با این فعالیت خیلی مشکل دارن. البته کلاً خب بحث اینه که شما از درس فاصله میگیری، از مدرسه فاصله میگیری، زمان زیادی روی این فعالیت سپری می‌کنی، همونطور که ممکن زمان زیادی توی فوتبال توی کوچه سپری بکنی. خب این مشکل رو همه بچه‌ها داشتن، همه نوجوانان قطعاً داشتن و خواهند داشت در آینده. چیزی نیستش که قابل حل شدن باشه، چون به هر حال دنیایی که جذابیتش بی‌نهایت زیاده و شما ساعت و زمان رو توش اغلب گم میکنید. واقعیت اینه که خانواده ها این قضیه براشون مهمه، به خاطر اینکه درس یک جور میشه گفت اون مدرک یا تضمینیه که خانواده ها فکر میکنن میتونن باهاش آینده بچهشون رو تضمین بکنن. آخه موفقیت از دید مامان بابا فرق میکنه. مثلا شاید خیلی فکر کنم خیلی آدم موفقی هم تو گیم، ولی خب از نظر مامان بابا یه ذره داستان متفاوته. این نظر تونستم یه ذره اوکیش کنم که گیم و یه ذره اهمیتش رو بیشتر براشون توضیح دادم، وگرنه درس که همچنان براشون خیلی مهمه.
ولی خب گیمو که براشون اصلا مهم نبود الان یه مقداری فرق کرده، الان پیگیری میکنن، دنبال میکنن. از این نظر یه مقداری تونستم که این مسئله رو حل بکنم و خب توجهشون یه مقداری به زندگی گیمرین بیشتر جلب بکنم. مسابقات آخر سال که همیشه برگزار میشه الان ما تقریبا 20,000 یوزر داریم، شوخی نیست. 20,000 نفر میان مسابقه میدن. پدر مادرها میان یه هفته بچه‌شون هر روز که میره مرحله بعد، هر روز تهران کوچیک نیست، میارن وسط هفته، پدر کارشو مرخصی میگیره بچه‌شو میاره. اهمیت زیاد شده، ولی بله واسه سن بالاتر الان یه غربال کوچیکی صورت گرفته. با توجه به اینکه یکم شرایط اقتصادی سخت‌تر شده دیگه تقریبا پولدارترها بیشتر میتونن بمونن. بیشتر به خاطر اون وجهه بعدش بود. خانواده خیلی فشار می آورد که آقا کارا رو اصلا هیچ جوره تاییدش نمی‌کرد. شما وقتی یه پدر علمی داری، وقتی یه خانواده علمی داری، فقط ازت توقع میره که یه آدم علمی باشی. یعنی وقتی مثلا پدرت ریاضیدانه تو باید ریاضیدان باشی، وقتی دکتره باید دکتر باشی. متاسفانه تو ایران اینجوریه. و به خاطر فشارهایی که بود، به خاطر مشکلاتی که پیش می اومد، دعواهایی که میشد، به خاطر همین بود که یواش یواش ازش فاصله گرفتیم، اما هنوز بازی میکردیم. مادرم خیلی راضی نبود، کلا خانواده خیلی راضی نیستن. از اونجایی هم که دختر هستم خب طبیعتاً بیشتر دوست نداشتن که من برم سمت گیم، ولی چون درسم خوب بود، یعنی درسمو میخوندم در کنارش بازی هم ادامه میدادم، خیلی مشکلی نداشتم باشون، فقط خیلی علاقه‌مند بودن. و خب حالا خانواده هم بعد یه تایمی که دیدم ما خیلی جدی هستیم توی به قول معروف فعالیت الکترونیک اسپورت و یا حالا همون ورزش الکترونیکی و حالا بازده‌های مالی و حالا غیرش رو دیدن، همونقدر که قبلا میگفتم بابا چی کار داری میکنی، به فکر زندگیت باش، پشو بس دیگه، همونقدر دوباره اصرارشن که ایول برو جلو، چقدر خوب، و پشتمونو گرفتن. من چون حالا از اون ابتدا به کامپیوتر خیلی علاقه داشتیم، از نوجوانی هم وارد بیزینس کامپیوتر شدیم. میرفتم کار میکردیم جای مختلف، بعد خب به مرور زمان خودمون مغازه زدیم، سخت افزار کامپیوتر خرید و فروش میکردیم، کار نرم افزار میکردیم. چون اصلا دنیامون دنیای کامپیوتر بود، گیم هم خب جزئی از همونه. طبیعتا گیم هم بازی میکردیم و مشکل خاصی نداشتیم. نه اینجوری نبود که مخالفتی بشه، چون نسل ما نسلی بود که زود بزرگ شد. خب ببینید مثلا یه سری از بچه‌ها هستن خودشون رعایت میکنن، مثل من. یه عده از بچه‌ها هم هستن که خب قطعا خانواده باید روشون مدیریت کنه، کنترلشون کنه. اگر که مثلا بتونن هم به اندازه بازی بکنن، هم درسشون رو بخونن، اون اتفاق هم که به قول معروف خانواده بیاد و دخالت کنه و بخواد نذاره بچه مثلا بازی بکنه، اون خود به خود برطرف میشه. وقتی خانواده ببینه بچه درسشو میخونه، کارشو انجام میده، خب قطعا مخالفتی هم با بازی کردنش نمیکنه. بحث شخصیت و اینکه یه فرد منزوی هست یا نه به اینکه حالا گیم بازی میکنه یا نه به نظر من ربطی نداره، ولی اگر که بخوایم جواب دقیق تری داشته باشیم باید بررسی علمی بشه. یعنی یه جامعه آماری گیمر رو بیارن، بعد ببینن چند درصدشون منزویان، چند درصدشون نیستن. اون موقع میشه به این سوال پاسخ دقیق داد. منم دوستای خیلی زیادی نداشتم به اون صورت که بخوام با کسی بگردم بیرون برم اینا. اتفاقا بیشترین دوستایی که من تونستم پیدا کنم به وسیله همین استریت فایتر بازی کردن بود. تمام دوستایی که تو شهرهای مختلف پیدا کردم، تو کل ایران مثلا رفیق دارم، کلی از شهرهای مختلف ایران الان من رفیق دارم، آشنا دارم، همشون به واسطه همین استریت فایتر بازی کردن پیدا شد. با همشون دوستیم، صحبت میکنیم، سلام علیک داریم. اگه من سمت این نمی اومدم اصلا هیچ کدوم اینا رو نمیشناختم. من خیلی به این قضیه خودم فکر میکنم تو خلوت خودم که اصلا درست بوده اینقدر شاید درس میخوندم خیلی بهتر بود، ولی به خودم میگم شاید اگه درس میخوندم اینقدر رفیقای خوب نداشتم، اینقدر جای پر هیجان نرفته باشم که اینقدر بتونم خودم رو خالی کنم و دوستایی به این خوبی داشته باشم. نه من خب هم دوستای گیمر داشتم، هم دوستایی که خارج از گیم بودن، تو دانشگاه بودن. خب طبیعتا بیشتر اینجا بودیم، ولی خب با دوستای دیگه هم ارتباط داشتیم. آخر هفته بیرون بریم، دانشگاه بریم، مسافرت بریم.
دوستامو که بخوام بگم اونطوری که جدی گرفتم گیمو کم کم همشون داشتن دیگه من رو ول می‌کردن، اونجوری بودن که خب تو که نمیای ما رو ببینی. یعنی من ترجیحم واقعا اینه که بشینم تو خونه بازی کنم تا بخوام برم مهمونی، برم بیرون. دیگه ترجیحم اونه دیگه، خوشگذرونیم اینه که پای بازی باشم. و خب وقتی که دیدن دارن توش پیشرفت میکنم کم کم درکم کردن دوستای صمیمی و گفتن که خب اب نداره ما رو کم ببین ولی تو پیشرفت کن. هستن دوستان ولی خب کم میبینمشون. حالا ازدواج من کاری ندارم ولی خیلی دوستی ها هستش که به خاطر گیم اتفاق میفته. من خیلی دوستای خوبی دارم که از گیم پیداشون کردم، چه ایرانی چه خارجی، و حتی به خوب شدن زبان یعنی به تقویت زبان کمک میکنه این قضیه اگر واقعا بخوای که ارتباط برقرار کنی. و خیلی آدمایی هستن که تو دنیای واقعی منزوی ان ولی تو دنیای گیم و تو دنیای مجازی اصلا منزوی نیستن و کاملا آدمای اکستروورت و برونگرایی ان، برخلاف چیزی که دیده میشه ازشون. در نتیجه حداقل حتی خیلی وقتا من تو این زمینه میگم حتی کمکم میکنه گیم. من مثلا خیلی دوست داشتم برم گیم نت بازی کنم که به خاطر اینکه دختر بودم رام نمیدادن اصلا، میگفتم برو بیرون اما که این داستانا. ولی خب هیچ وقت مثلا دوستامو از دست ندادم سر اینکه گیمر بودم، چون بیشتر دوستایی هم داشتم که یعنی با کسایی هم در ارتباط بودم که خودشون هم گیمر بودن، برای همین همدیگه رو درک می‌کردیم. کلا این برمیگره به افراد و تفریط یه نفر توی اون زمینه، چه گیم باشه چه هر زمینه دیگه. یعنی ممکنه یه فردی دوچار این حادثه به قول معروف بشه که گوشه‌گیر بشه، کم کم منزوی بشه. یه سری افراد هستن که نمونهش کم نیست خدا رو شکر تو گیم، کم افراد تحصیل کرده آکادمیک، افرادی هستن که خیلی پتانسیل بالایی دارن تو هر زمینه‌ای. چرا دوستام هستن، دوستای دانشگاه هستن، دوستای دبیرستان هم ارتباط داریم، خود خانواده‌ام با همه ارتباط دارم. گیم شاید اصلا از لحاظ اجتماعی یکم دورتر شده باشم چون مثلا مقدار زیادی از تایم روزم اینجام، ولی خب بازم با بقیه ارتباطمو دارم. من دوستای خیلی خوبی پیدا کردم که هنوزم با خیلیاشون در ارتباطم و از اونجایی که من کلا از بچگی ضعف داشتم تو برقراری ارتباط با دیگران، حالا به خاطر شخصیت خودم و افکارم، این موضوع بهم کمک کرد با آدمایی که هم فکر و هم سلیقه خودمن بیشتر آشنا بشم. یعنی میگم اگه باز دوباره تکرار بشه باز سمت این موضوع میرم، چون اگه فکر میکنم اگه سمت گیمینگ نمیرفتم شاید مثل خیلیای دیگه هم نسلیای خودم به سمت چیزای دیگه کشیده میشدم. حقیقتا الان کامیونیتی های آنلاین و سیستم هایی که الان راه افتاده به نظر من کاملا برعکس اینو نشون میده. الان کسایی که آنلاین بازی میکنن احساس میکنن با کسایی که حالت عادی میرن بیرون و با افراد عادی معاشرت میکنن خیلی دوستای بیشتری دارن، نه فقط از شهر خودشون، از کل دنیا. جوری شده که خیلی جاها مثلا یه درسایی از گیم گرفتم که شاید تو زندگی واقعی کسی این درس‌ها رو ما یاد نده. یعنی خیلی از درس‌های مدرسه شاید بیشتر یاد گرفتم تو دنیای گیم. آره روی درس تأثیر میذاشت، باعث میشد تو اجتماع خیلی نریم، از لحاظ روابط اجتماعی ضعیف بشیم، ولی خب انتخابی بوده که خودم کردم، بابتش پشیمونم نیستم. گیمرهای دیگه هم اینجورین، شاید خیلیا بتونن اون حد تعادل رو رعایت کنن ولی فرمولی براش وجود نداره که بگیم شما این راهو برو این کارو بکن به تعادل برسی. نه، همچین چیزی وجود نداره تو دنیای گیمینگ. نقطه عطف زندگی من ورود به گیم بود. من اگر یه روزی بخوام جوونیمو تعریف کنم خیلی حرف دارم برای گفتن و خیلی خاطره شیرین، و اگر گیمو از زندگیم حذف کنی این خاطرات شیرینم 90%ش کنسل میشه. ضمن اینکه توی گیم درسای زیادی میگیری از زندگی، تجربه بسیار زیادی کسب میکنی. شاید همه همچین مسیری که من رفتم و نتونن برن، یعنی این توصیه نیست که من بگم برید خیلی خوبه، ولی من کلا خیلی راضیم، خیلی خوشحالم، به من خیلی خوش گذشت و به نظر من ضربه‌ام که نزد به زندگیم هیچ، دوستای زیادی و پوانای زیادی از زندگی یه گیمینگ نصیب من شد. عمدتاً گیم باعث میشه که فرد از خونه کمتر خارج بشه و خیلی هم معتقدن که گیمر بودن باعث تنهایی میشه و باعث میشه شخص پرخاشگر بشه، یا حتی میگن افراد خنگی هستن، اما اینطور نیست.
ولی این قضیه که گیم مستقیما باعث خشونت میشه یا مثلا باعث منزوی شدن میشه، اینا خیلی وقته که مثلا منسوخه. یعنی خیلی مقاله هست تو این زمینه که مدرنه و به روزه. مثلا مقاله های 50 سال پیش آره شاید میگفتن که گیم باعث خشونت میشه، ولی خب الان دیگه خیلی علمی میشه این قضیه رو رد کرد. ببینید اینکه بچه پرخاشگر میشه رو من کاملا رد میکنم. دلیل پرخاشگر شدن بچه شاید چیز دیگه ای باشه که اون هیجانش رو اونجا تخلیه میکنه و خانواده فکر میکنه که علتش بازی کردنه، در صورتی که ممکنه بچه یه مشکل دیگه ای داشته باشه، حالا اینجوری نشون بده. نه اصلا اینجوری نبوده. البته بعضی از بازی‌ها خب قطعا خشونت توشون هست، ما اونا رو رد نمی‌کنیم، چون برمیگرده به خصوصیت هر فرد. چون جامعه گیمرها الان کم نیستن و آدم هم با آدم فرق میکنه. هر کی امکان داره به یه سوژه یه جور ریاکشن نشون بده. به طور مثال یکی امکان داره فیلم بروسلی رو ببینه پاشه بره دیوار مشت بگیره، دلیل نمیشه که هر کسی بروسلی رو دید بخواد بره این کارو بکنه. همین موضوع واسه گیم هم هست. میشه گفت گیم سالم ترین چیزیه که یه بچه به عنوان تفریح میتونه تو زندگیش داشته باشه. چرا؟ چون امکان داره با شرایط فعلی جامعه بره تو جامعه با 4 تا آدم بد بخوره، به سمت اعتیاد کشیده بشه. از خیلی خطرات دورشون میکنه. الان تقریبا اکثر بچه‌هایی که این سالا با ما بودن از خیلی آسیب‌های اجتماعی در امان موندن. خب ما هم دوره‌های دیگه‌مون بودن، از ما دور شدن، از این جمع دور شدن. الان قشنگ آدم احساس میکنه که چقدر ضربه اجتماعی خوردن برای اینکه توی این محیط سالم نبودن. به هر حال هر فعالیتی، شما فوتبال هم که بازی بکنید یه ورزش پرتحرک پرطرفدار، ولی خب ممکنه توش عصبی بشید، یه چیز طبیعیه. ولی اینکه دچار تنش‌های عصبی بشید در حدی که مثلا نتونید خودتون رو کنترل بکنید و این به دنبالش یه سری مشکلات روی روانی داشته باشه، نه اصلا همچین چیزی امکانش خیلی کم. دیگه بستگی به دید خانواده داره. جای خطرناک پارک‌ها خطرناک‌تره. شما هر جایی که در نظر بگیرید خطر خاص خودشو داره. گیم نتی که کنترل شده باشه و اینکه محیطش مناسب باشه، به نظر من تو این جامعه الان جزو کم خطرترین جاهاییه که بچه‌ها میتونن برن. من به جز گیم بازی کردنم و حالا کار کوچ و اینا که حالا تو گیم دارم و حالا استریم اونا به کنار، یه کلا موزیک کار میکنم. یعنی هم آهنگسازی میکنم، هم بند داریم، هم پیانو درس میدم. البته الان در حال حاضر شاگرد ندارم خدا رو شکر، ولی در کل تدریس پیانو میکنم و دانشجو هم هستم، دانشجوی فوق لیسانس روانشناسی هم. سال 2013 من یه آرتی کشیده بودم اون وسط که مایکروسافت کنسول جدیدش رو داشت میداد بیرون. من اون آرت رو اونجا استفاده کردم و چند ماه بعدش یه ایمیلی اومد که تبریک میگم شما جزئی از تاریخ ایکس باکس شدین. من همینجوری دهنم باز مونده بود ها. اون دقیقاً بوست این قضیه بود، باعث شد که یه اسپاتلایتی بگیرم، گیمرها بیشتر با هم آشنا بشن و مخصوصا بازیسازهای دیگه، حالا چه کوچیک این ور اون ور یه شیر بشه، کارا دیده بشه. مثلا طراحی که بایوشاک زدم خود کین لوین مثلا اومد شیر کرد و اینا. بعد رسید به مسابقه گاد آف وار و یه فن آرت واسه اونجا زدم، اونجا برنده شدم. خب نه، من قطعا ورزش میکنم، ورزش برام خیلی مهمه و جدا از اون من گرافیک خوندم، نگارگری کار میکردم. میشه گفت نسبتا 2 تا لیسانس دارم و معدلم هم هیچ وقت گیمم رو معدلم و درسم تاثیر نذاشت. یعنی خیلی خوب تونستم منیج کنم واقعا و اینم برمیگرده به قسمت خانوادگی، چون از اول به همین اجازه رو دادن که اگه مشکلی این قسمت نباشه به همین اجازه رو میدن که اینورم راحت ببرم جلو. تایمی که حرفه‌ای بازی می‌کردم رتبه 520 کنکور سراسری شدم. اون جای خودش، اونم جای خودش، ولی خب قطعاً بی‌تأثیر نیستش.
دوست داشتم یه حرکت جدید بزنم. البته این حرکت توی دنیا انجام میشه، ولی خب این استیکی که الان اینجا میبینید توی دنیا تکه، برای اینکه من ساختمش. منظورم اینه که و برای من خیلی ارزشمنده و دنبال یه همچین کاری بودم. اولا برای خودم جذاب باشه، خودم رو اقناع بکنه، اون حسی که دوست دارم نسبت به تولید، جلو رفتن، یک همچین حسایی رو بتونم اقناع بکنم و من دوست داشتم یه مسئله برای خودم طرح کنم و اون مسئله رو حل کنم. این استیک هایی هم که اینجا میبینید در واقع آخری هایی هستن که من ساختم، منظورم جدیدترین هایی هستن که ساختم و شاید اون موردهای اولیه که ساخته بودم با این جزئیات نباشه و از یه چیز ساده تر شروع کردم و کم کم پیشرفته تر تا نهایتا رسیدم به این چیزایی که الان دارید میبینید. توی محیط بازی و تمرین این چیزا نبوده، اما مثلا توی برگزاری مسابقاتمون شاید این تبعیضا پیش بیاد که حالا نمیدونم مسابقه پسرا رو رفت و برگشت بذارن، مسابقه دخترا رو مثلا تک بازی تک حذفی بذارن. این چیزا اذیت کننده است و خب حالا توی استریمرها من بیشتر دیدم که دخترها خیلی بیشتر مورد الفاظی بهشون میگن که خب ماها دوست نداریم، چون دختری که میاد گیمر میشه روحیش اونقدر شاید دخترانه نباشه. اینکه حالا بیان یه سری چیزا بهمون بگن که بهمون بر بخوره، آره این زیاد. دیدن دختر گیمر برای حتی خود پسر گیمر یه اتفاق ریره و کم پیش اومده و چقدر ممکنه فیدبک منفی بگیرید و حرفایی بزنید و تهدید بشید. یعنی برای خود من به تجربه شخصی من، چون زمانی که من استریم رو شروع کردم کلا 2 تا دختر بودیم، یعنی کسی اون موقع استریم نمی‌کرد. توی سایت‌های ایرانی وقتی استریم می‌کردیم چت داشتیم، دایرکت اینستاگرام داشتیم، مسیج داشتیم که تهدید می‌شدیم ما. یعنی به خاطر شما چرا گیمرید و اصلا تهدیدای عجیب غریب، تهدید به جونمون و تهدید به خانواده‌مون و چنین فیدبک‌های و حرفای زشتی که توی چت‌هامون برامون میومد و باید خیلی محکمی بودیم که تحمل میکردیم و کارمون رو ادامه میدادیم. انقدر آقایون و پسرها به من کمک کردن تو این قضیه که شاید خانواده من این کار واسه من نمیکرد. یعنی تمام چیزی که من الان هستم مدیون دوستای پسرم، خیلی رک بگم، و واقعا بیچشم داشت به ما کمک کردن. اصلا نمیدونم هر قسمتی، چه حالا تیمم که تیم پی بی آی کلن پی بی آی که باشون تمرین میکنیم پر افتخارترین تیم فیفا ایرانه، چه حالا از سمت همون بنیاد انجامم، واقعا من به شخصه که خیلی حمایت شدم و کارهایی که خواستم بکنم و ایده هایی که دادم همه پیشو گرفتن. واسه همین نمیتونم بگم 0% بوده اذیت شدن من از سمت جنس مخالف. زمانی که رفتم خواستگاری خانومم، یکی از مهمترین مسائلی که مطرح کردم همین موضوع گیمر بودن من بود و پدر خانم بنده که نظامی هم هستن خیلی استقبال کردن، اصلا دیدگاه منفی نداشتن. در واقع من بهشون اعلام کردم گیم شغل منه و حرفه منه و خانومم که خیلی مشوق منه از همون اول، خیلی حتی بعضی موقع هیجانش شور و اشتیاقش بیشتر از منه. جای خجالت نداره به نظرم این قضیه. من خودم شخصا گفتم، حالا نه اینکه فکر کنید مثلا رفتم خواستگاری، تو جلسه خواستگاری گفتم من رفتم مسابقه جهانی، نه اصلا همچین چیزی نبوده. ولی خب همسرم میدونسته و اصلا مخالف این قضیه نیستش. حتی همین الان من 5 روز اینجام ولی مشکلی پیش نیومده و اینکه خود همسرم میتونم بگم یه جورایی با خود ما بازی میکنه هر از گاهی. من مشکل اونجوری ندارم سر این داستان. خیلی جالب بود برای من. خیلی‌ها مثلا میگفتن که ممکنه چون پدر خانم دیگه نظامیه با این موضوع مثلا مخالفت کنه یا حساسیت داشته باشه، ولی کاملا برعکس بود. من پدر خانومم خیلی اتفاقا استقبال کرد و مسابقاتمون رو مثلا وقتی باشه حالا پخش زنده داشته باشه مسابقاتمون پیگیری میکنه، با هم در ارتباطیم، نه هیچ مشکلی نیست. میگم بستگی داره که شما چه جوری اون موضوع رو مطرح کنی و تا چقدر حرفه‌ای دنبال بکنی. خیلی وقتا پیش میومد که میگفتن مگه بچه‌ای که بازی میکنه، یعنی این دیالوگیه که ما خیلیامون شنیدیم، کسایی که
اهل گیم بودن همیشه این دیالوگو شنیدن، این قضیه بوده. ولی خب اگر علاقه داشته باشه به یک چیزی زیاد به صحبتایی که راجع به این قضیه میشه زیاد توجه نمی‌کنه. الان شما هر جایی که ایران که بشینی بگی آقا من گیمرم، خب اگر اون طرف ندونه گیم چیه میگه آتاری بازی میکنی؟ یعنی هنوز نمیدونه نسل 4 کنسول چیه، نسل 5 چیه، یا مثلا سیستم پی سی برای بازی های مختلف چجوریه. اولین چیزی که میگن آتاری بازی میکنی، میشناسنش خب، ولی سعی نمیکنن راجعش اطلاعاتی به دست بیارن. چرا؟ منم این مشکل رو داشتم، چون میدونی تو ایران میگن بازی برای بچه هاست. اینکه یه نفر بخواد با 32 سال سن هنوز هم بازی کنه خیلی جا نیفتاده. ولی خب به خانومم گفتم، قبولم کرد، واقعا هم ازش تشکر میکنم، چون تمام اتفاقات خوب گیمینگ من بعد از ازدواجم بود. چون خانومم واقعا تو این قضیه منو ساپورت هم کرد اولش، ولی براش عجیب بود. یعنی چیکار میکنی؟ تیکن بازی میکنی؟ همون بازیه که دعوا میکنن، نمیدونم، خود اینجوری بودش. آره. چون شغل ما شاید با بچه‌ها بیشتر سر و کار داریم، مثل حساسیت‌ها بیشتره و طبیعتاً مشکلات هم هست. بله، بعضی از خانواده‌ها مثلا دیدگاه منفی دارن نسبت به گیم نت‌ها، دوست ندارن مثلا بچه‌شون توی گیم نت، محیط گیم نت بیاد. ولی این در مورد همه گیم نت‌ها نیست. شاید الان گیم نت‌هایی که فعالیت میکنن درصد کمیشون باشه که این سری مشکلات داشته باشن که بچه نتونه بره تو اون گیم نت. حالا مشکلاتی مثلا سیگار کشیدن یا جو منفی. هنوز هم که هنوزه ایران از لحاظ مجموعه های گیمینگ نسبت به بقیه دنیا خیلی عقبه. یا یه بار یه آقایی بود مراجعه کردن، خیلی شدید با بچهشون برخورد کردن و من گفتن که دیگه بچه من اینجا راه ندید. من گفتم مشکلی از نظر من نداره، ولی میتونم علتش رو ازتون بپرسم. ایشون به من گفتن که خیلی جالب بود برای من این اتفاق، گفتن من حاضرم بچه‌م معتاد بشه ولی گیم نت نیاد. من خیلی تعجب کردم واقعا، گفتم که چرا همچین دیدگاه منفی داره دیگه، بدتر از اعتیاد که نداریم. اینجا بچه نهایت میاد 2 ساعت بازی میکنه، اگه نخواد حتی فعالیت حرفه‌ای داشته باشه 1-2 ساعت تفریح کرده بعدم برمیگرده خونه. باید یه جوری باشه که توی هر بازی قاعده رو یه جوری بچینی که وین وین باشه دیگه. یعنی اگه قرار باشه فقط به نفع خودت باشه محکوم به شکسته. ما گفتیم طبیعتا اگر ما یه باشگاه خوب داشته باشیم، یعنی خوب توی این حوزه سرمایه گذاری بکنیم، طبیعتا گیمر خوب میاد استفاده میکنه و تشکیلات دولتی هم پشتیبانی میکنن ما رو به عنوان یه سرمایه گذار و از این محل ما هم باشگاهداری و تیمداری میکنیم و منتفع میشیم. تا الان 2 سال ما اینجا رو تجهیز کردیم، یه همچین قالبی شکل نگرفته و به این هدف نرسیدیم. قدیم اسپانسرها بهتر بودن، پول بهتر جابجا میشد، مسابقات بهتر برگزار میشد، شرکت‌های خارجی توی ایران بودن و اسپانسر میشدن که الان توی 1-2 ساله تقریبا همه حذف شدن. اگر هم اسپانسری هست یا خصوصیه یا داره از داخل ایران حمایت میشه که مسلما خیلی ضعیف‌تر از شرکت‌هایی که قبلا اسپانسر بودن. نمونهش هم سامسونگ که WCG رو برگزار میکرد و تموم شد. طبیعتا اگر کمک از سمت سیستم، نه اینکه کمک مالی منظورم نیست، اصلا سرمایه گذاری خوبی ما داریم که اصلا شاید نیاز مالی نداشته باشن، فقط نیاز معنویه که کمک بکنن گیمر رو هدایت بکنن، سیستماتیک بکنن سیستم ورزش های الکترونیکو. ما لیگ داشته باشیم، باشگاه داریمون حرفه‌ای باشه، چارچوب و بستر رو طوری فراهم بکنن که بستر رشد باشه، بستر رقابت سالم باشه، بستر تعامل باشه، نه اینکه این فقط واسه سود خودش اونو بزنه، اون اینو بزنه، این گیمر اون گیمر رو بزنه، این باشگاهدار اون باشگاهدار رو بزنه. البته باشگاهداری که هنوز نمیشه اسمشو گذاشت. ما مجوز از سازمان ورزش داریم، باشگاه ورزش‌های الکترونیک هم هستیم، ولی هنوز بستر خاصی نداریم، نه برای مسابقات، نه قوانین خاصی واسه لیگ داریم. چیز خاصی نیست. واسه همینم هر کسی واسه خودش یه سری تورنمنت میذاره، یه سری مسابقه میذاره، چند نفر دیگر هم دعوت میکنه که توی این مسابقات شرکت بکنن، ولی خب میگم چارچوب و بستر خاصی
نداره. تیم میکرز ایتالیا که یکی از تیم‌های بزرگ اروپایی بهم پیشنهاد داد، یه قرارداد خیلی خوب بستم، یه سال دیگه مشغول به کار شدم باشون. البته یه خبر ناگوارم هست که 2 هفته است که اتفاق افتاده به خاطر تحریم. حالا من قراردادم اینجوری بود که من تمام مسابقات جهانی رو که میشد برم، چه خودم ثبت نام کنم چه حالا از طریق حالا انتخابی برم، یه هزینه‌ای بهم بدن، آزاداره که کلش رو هزینه‌ش رو اونا پرداخت می‌کردن. ولی به خاطر تحریما و اینکه خب اسپانسرایی که داشتم خیلی نمی‌تونن رو من مانور بدن تو ایران، حالا تبلیغ بکنم وسایل بفرستن. بعد و اینکه به خاطر تحریما بهشون اخطار دادن که شما نباید با بازیکن ایرانی کار کنید و بدترین خبر ممکنی بود که برای من اتفاق افتاد. حالا منم منتظرم که تصفیه کنم و بهتره برام که باز برم یا تیم‌های روسی یا تیم‌های اوکراینی که باز از این داستانا پیش نیاد برام. اوایل نه، چون یه مشکلی داشتم که اگر میگفتم کجا زندگی میکنم دیسکوالیفای میشدم قطعا، یعنی اصلا نمیرسید به فینال و که بخواد جا ببینن کارو. به خاطر این جایزه اول هیچ کدوم دریافت نکردم. علامت سوال مونده فکر کنم واسهشون که هنوز این کیه، این کجا موند، چی شد. اما به مرور زمان چند تا از دوستان بودن که هوای منو داشتن و خودشون جای من بودن جا زدن که بتونم اونا رو دریافت کنن. از سوی دیگهش باز این تحریما چجوری تاثیر میذاره؟ خب بازیکنای ما الان هم حسن پاجانی هم رضا نوبخت جفتشون لژیونرن، جفتشون دارن توی لیگ تایلند بازی میکنن. بچه‌ها هنوز نمیتونن اونجا یک حساب داشته باشن و حقوقی که میگیرن رو درست بیارن اینور. باید به قول معروف بذارن پول تو جیبشون قاچاق کنن بیارن اینور، هی بخوام برن. مشکل نظام وظیفه‌شون هست. بچه‌های ما هر 20 روز بعد بیان ایران که به قول معروف حاضریشون رو بزنن، دوباره بخوام برگردن تو لیگشون بازی کنن. به خاطر تحریماست، به خاطر حالا مسائل دیگه یه دقیقاً نمیدونم، ولی ما فقط یه مورد خیلی خوب داشتیم که یکی از شرکت‌های معتبر به قول معروف جهانی که نوشیدنی‌های انرژیزا تولید میکنه تصمیم گرفتن که از ما حمایت کنن و اسپانسر ما بشن. دلیلش هم بود که به صورت خیلی اتفاقی آقای برهانی توی اکثر مسابقاتشون وقتی که خسته می‌شدن از این نوشیدنی اون شرکت حالا استفاده می‌کردن که خستگیشون یکم برطرف بشه و خیلی جالب بود که نماینده اون شرکت خودش پیدا کرده بود ما رو، با ما تماس گرفت که ما می‌خوایم اسپانسرتون بشیم. ولی بعد از این مدت ما دیدیم اتفاقی نیفتاد و خبری نشد. وقتی پیگیر شدیم با نماینده اون شرکت تو ایران صحبت کردیم، اتفاق خیلی جالب و حالا شاید ناراحت کننده که افتاد این بود که نماینده ایرانی اون شرکت به ما گفت که من به شرکت اعلام کردم که این بازخورد مالی خوبی نداره براتون و منصرفشون کردم از این کار، که خب ما خیلی ناراحت شدیم چون به هر حال یه ایرانی بودن ایشون، بعد ما رو حمایت میکردن و هزینه هم قرار نبود از جیبشون پرداخت کنن، میخواستن هزینه اسپانسری از شرکت تقبل کنن. ولی خب متاسفانه اتفاق افتاد و ما بعد از اون تصمیم گرفتیم که سراغ هیچ اسپانسری نریم و همیشه همه هزینه ها رو خود تیم تقبل کرده. و در درجه آخر امیدوارم این تحریم ها برداشته بشه. جوایزی هستش الان تو مسابقات جهانی به ارزش به پول ما 500 میلیون تومان ماهی، آخر سالش 2 میلیارد و 400 میلیون تومان. مسابقاتی که ما میتونیم بریم و به خاطر این مشکلات نمیتونیم بریم. واقعیت اینجوری شد که خب من اولین بار که مسابقات جهانی رو رفتم، بالاخره شروع کردم تو سن کم درآمد کسب کردم و برای خانواده‌ام خب جالب بود که حالا از طرف مدرسه تشویق شدم، با اینکه خب خیلی جدی نمیگرفتن دیگه، ولی خب براشون جالب بود که گیم بازی میکنه، میره مسابقات جهانی، براشون جالب بود. خیلی سعی میکردم به عنوان یه ایرانی خوب، یعنی نماینده خوبی باشم، خوب پرزنت کنم ایران و یه آدم ایرانی که حالا اومده توی این مجموعه کاری که خب همشون هم جینیوس کامپیوتر. ما اینجا سیستما رو همیشه دردسر توییک کردن و رسوندنش به یه استانداردی رو داشتیم از لحاظ سخت افزاری، نرم افزاری که
قابلیت اجرای روونتر بازی‌ها رو داشته باشه، کمتر مشکل شبکه و نرم افزار و این داستان داشته باشه. طبیعتاً مهارت من قطعاً اون موقع از این دوستان خیلی بالاتر بود، چون خیلی کارهایی که ما روی سیستمامون انجام میدادیم که بکشونیمشون بالا که در سطح یه سیستم مسابقاتی باشه رو اونا اصلا حتی باهاش آشنایی هم نداشتن. در نتیجه خب اینجا جایی بودش که من برگه‌برده‌هایی رو می‌کردم که برای رؤسای منم جذاب بود. خب توی کار فنی انصافا اون موقع خب چون رشته من بود خوب کار می‌کردیم، یعنی سخت افزار، نرم افزار، شبکه رو خیلی خوب می‌دونستم و خب اینا کمک کرد. خودم خیلی تلاش می‌کردم که میگم واقعا شاید شغل اینقدر برام مهم نبود که اینکه بخوام بگم من از ایران اومدم و یه ایرانی هستم، سعی کنم این پرچم بالا باشه برام مهم بود. در نتیجه تمام قد به اصطلاح پشت پروژه آوایی می‌ایستادم و سعی می‌کردم کاری که می‌کنم به نفع اسنده انجام بشه. اول که انتخاب شدنه شاید یکی از سخت‌ترین تورنمنت ها بود که تونستیم توش قهرمان بشیم و بعدش دیگه خب خیلی خوشحال بودیم از این بابت که میتونیم اعزام شیم، ولی خب به این اکتفا نمی‌کردیم. لحظه که داشتم اعزام شدم خیلی واقعا هم برام رویایی بود، هم فکرش واقعا نمی‌کردم برسم فینالا، ولی گفتم کاش بشه، کاش من این آرزویی که از اون موقع از 9 سال پیش داشتم و بتونم برسم بهش، برم تو این اتاق بازی کنم، برسم فینالش. چون تقریبا تا قبل از اون سالی که من رفتم بالاترین سطحی که ایرانی رفته بود 8 نفر پایانی یا SWC بود، یعنی تقریبا اصلا یه آرزو یه دست نیافتنی بود واسه گیمرهای ایران. بعد نتایجش گرفتم، هی کم کم انرژی بیشتر شد، حس کردم نه انگار میشه، منم میتونم برم بالا. من مثلا گفتم باید نهایتا میرم از گروهی بالا، ولی هی چه گروه بردم نه انگار خیلی داره برام راحت پیش میره، هی حس قدرت بیشتری کردم، رفتم از گروه بالا. گفتم دیگه حالا که تا اینجا اومدیم انگار قدرتم هست، یا دیگه هیچ وقت نشه به اینجا رسید، من با آخرین تلاشم بکنم و بدون ترسا، چون اصلا دیگه مهم نیست حالا اگه باختم، ولی نمیخوام یه جوری بازی کنم که پس اگه نشدم وای اگه من اون کارو کرده بودم میشد، اگه اون کارش گفتم اون کاری که بهترین خودم میذارم، هر جور شد دیگه. یه بار دیگه بگو الان چه حسی داری؟ برای چی؟ برای که اول شدی؟ ارضا شده دیگه. هفته قول برسی حس کنی که تموم شد، یه چیزی نیست واسش، ولی از فردا پس فردا اکتیو میشه واسه یه انگیزش برای فرانسه. ایوه بالاخره دوباره باید چیزی یادش بدم دیگه. اون موقع تا حالا کسی نرسیده بود به فینال جهانی، حتی همون موقع که تو 8 هم بودم روز قبلش دیگه حس کردم خب دیگه من یه رکورد زدم و دیگه اوکی، دیگه از جا هر اتفاقی میخواد بیفته. و مرتضی من حرف خوبی زد، واقعا این حرف خیلی رو من تاثیر داشت، یعنی بعدش هم فقط تو هم فکر خب ببین شاید هیچ وقت دیگه اینجا نیای و ممکنه یه روزی یکی بیاد اینجا و این رکوردو میزنه و تو به خودت میگی ببین اون موقع من اگه جدی گرفته بودم این اتفاق میفت. چون اون لحظه که آدم اونجاست، من مثلا اون لحظه که مثلا بودم و خب دیگه سال دیگه هم من اینجام، قطعا تورنمنت بعدی هم فکر کنید چون الان اینجایی راحتی که دوباره هم برسی به اینجا. ولی بعد که اینو هم گفت به خصوص شب فیناله گفتم هر جور شده من باید برم، شاید دیگه هیچ وقت نرسم، هیچ وقت نه، و واقعا هم دیگه بعدش هم نشد. اعزام انجام شد ما سال 2013. خب اولین بار بود که موفقیت از یه تیم ایرانی دیدیم، مدال طلای رشته فیفا رو آقای کیوان جوادی توی مسابقات WCG 2013 برد. یک سال بعدش توی مسابقات SWC فرانسه نوید برهانی باز مدال طلای جهان رو برد و خب این دوتا یه چیز جدیدی رو به جامعه نشونه، یه راه جدیدی رو که موفقیت جهانی هم در پی این رشته یا فعالیت توی این رشته هست. اونجا بازم سریعا کارا پاسپورتمون رو درست کردیم و ویزا رو گرفتیم و تمرینات ادامه میدادیم. همون موقع هم هیچکی باور نداشت که حالا مثلا ما میریم اونجا و میتونیم کاری کنیم، ولی خب کم کم همه باور کردن و تو طول مسابقه موفق شدیم که این کار رو انجام بدیم.
پیدایش صنعت گیم همینطور که کمک به پیشرفت در بخش تفریح و سرگرمی میکنه، جایگاه دیگری هم برای درآمدزایی داره که حتی جنبه ورزشی به خودش گرفته و تونسته در تمامی عرصه‌ها و اصناف حرفی برای گفتن داشته باشه. درآمد در واقع برای این اساس بود که تو باید حتما مقام می آوردی تا درآمد داشته باشی، یعنی تو باید حتما ببری تا درآمد داشته باشی. و من اون موقعی که گیم و حرفه‌ای شروع کردم به بازی کردن، در واقع اون اوایلش که اصلا برای گیمایی که بازی می‌کردم اصلا مسابقاتی نبود که من بخوام درآمدی کسب بکنم و از مسابقات مثلا شهروندی و اینای کوچیک گیمتی هم خوشم نمیومد که بخوام از اون طریقم درآمد کسب بکنم. چون تو ایران واقعا درآمدی نداره. ما عاشق بازیم، عاشق گیمیم، عاشق فوتبالیم که داریم بازی میکنیم، ولی از لحاظ اقتصادی اصلا هیچ پولی نه میگیریم نه اسپانسری، هیچ چیزی وجود نداره. فکر کنم دیگه تعیین نداره، یعنی فکر کنم من تهش رسیدم و تهش جالبی نیست. تو نهایتش میتونی توی ایران فقط شناخته شده باشی، چیزی که الان IFC هست و بچه‌های IFC تقریبا همشون هست، ولی علاوه مالی اتفاق نمیفته براشون. اگر دنبال پولن این رشته اصلا اتفاق نداره براشون، حسنی براشون نداره، حداقل تا این لحظه‌ای که اینجاییم. من واقعا لحظه‌ای که میبردم یه رویایی داشتم که خیلی بالاتر از اون چیزی بود که دیدم. حداقل حس کردم دیگه خیلی حداقل درآمدی پیدا می‌کنم، یه شغل میشه برام، ولی نشد. خب ببین الان من یه چیزی که خیلی مثبت می‌بینم توی این رشته اینه که خیلی از دانشگاه‌های دنیا رشته ورزش الکترونیک رو به اشکال مختلف با میجرهای مختلف راه اندازی کردن. توی سراسر قاره آسیا، اروپا، آمریکای شمالی نگاه بکنید، دانشگاهی هستن الان شاید بیش از 20-25 تا دانشگاه هست که این رشته رو دارن و شاید از لحاظ علمی خوندن این موارد کمک بکنه که دوستانی که میخوان وارد این فعالیت بشن با دست بازتری وارد بشن. ببین به طور مثال کسی که استریمو شروع میکنه یه کامیونیتی جذب میکنه، یه سری فن بیس، یه سری طرفدار، و این فن بیس و طرفدارا خب از استریمرشون حمایت میکنن قطعا، حالا چه به صورت سابسکرایب چه به صورت دونیشن، و حتی سایت های خود خارجی هم بابت اون بازدیدی که میخوره یه مبلغی هم به استریمر میدن تحت شرایطی، و خب یه شغلیه که جدیدن ایجاد شده و میشه روش حساب کرد. فکر میکنم اصل مشکل توی همه این سالا که بیشترین جام یقه ما رو گرفته تامین منابع بوده. گیم یه رشته پرهزینه‌ایه، پس اگر کسی قراره که داخلش فعالیت بکنه، حداقل الان اینجوریه که خیلی نباید دیدگاه مادی داشته باشه و خیلی هم نباید دغدغه مالی داشته باشه. به هر حال من فکر میکنم مشکل تمام این سالهای ایران روی این موضوع بیشتر مشکل مارکتینگ بوده. خب برای شرایط تحریم بوده همه این سالها، شرایط اقتصادیش خیلی مناسب نبوده، ارتباط با کمپانی‌های خارجی کلا نبوده، معمولا با دفاتر منطقه‌ای دیگه در بهترین حالت بوده، اغلب دفاتر ایران بوده، و کسی که توی کار برگزاری هست اگر بتونه اون پارت تامین مالیش رو خوب انجام بده، بقیه مواردش رو میتونه از عهده‌اش بر بیاد. الان من میتونم یه باشگاهی نام ببرم، البته خصوصیه، میشه گفت یه گیم نت خیلی بزرگه، داره به بازیکن‌ها یه حقوق ماهیانه میده. آره 6 ماه تو شهرستان بازیکن، 6 ماه شهر خودشه، ولی حقوق داره میگیره، میدونه حداقل بی هدف نیست. واسه کاپی که مثلا باید 1 سال تمرین کنه، آخر سال 5 میلیون تومان بهش بدن. 5 میلیون ماره 5 سال پیش بود که من بازی می‌کردم، نه الان شما بخواید همچین جایزه‌ای بدید. امیدوارم که این قضیه حل بشه، لیگ را بیفته، بچه‌ها حقوق ماهیانه بگیرن از این قضیه که یه سر و سامونی داده بشه. میتونن خیلی از همکارا همونجوری که ما یه روزی اومدیم از صفر شروع کردیم بدون هیچ حمایتی از بیرون، خودمون همه فعالیت‌ها رو انجام دادیم و خدا رو شکر موفق شدیم. من پیشنهاد می‌کنم این کارو انجام بدن. واقعا اگر کسی عشق و علاقه به گیم داشته باشه قطعا موفق میشه و کلا ما ایرانی‌ها نشون دادیم وقتی وارد یه حرفه‌ای میشیم با تمام مشکلات و سختی‌هایی که پیش رومون هست
بازم انقدر استعداد، انقدر پشت کار و تلاش داریم که میتونیم موفق بشیم و من پیشنهاد میکنم حتما وارد بشن. از نظر مالی هم قطعا براشون درآمدزا خواهد بود در دراز مدت، نگران اون موضوع نباشن، ولی فقط دیدگاه مادی نداشته باشن. صرفا اگه با دیدگاه مادی بیان موفق نمیشن. اول اینکه باید ببینی خودت چیکار میتونی بکنی، بعدش میتونی حرفه‌ایش کنی، بعدش میتونی اجتماع کامیونیتیشو پیدا کنی، بعد شروع کنی درآمد کسب کردن. محدودیت‌های اینترنتی که داریم، تبلیغاتایی که نمیشه، فکر کنم تو ایران خیلی باید بیشتر از اینو تبلیغات بشه در مورد گیم و اینکه اصلا چیه، از کار ما چیه، چی کار میکنیم. این نیست که فقط بشینیم بازی کنیم، کلی هدف داریم از اون کار. ببین همه استریمرها درآمد خوبی کسب نمیکنن و اینکه یه جورایی شما باید یه چی میگن اسمش، یه دونه چیز خاص خوبی رو به بینندت ارائه بدی که راضی بشه که تو رو بیاد دونیت کنه، بیاد حمایتت کنه، از جیب خودش بزنه. تو نمیتونی مثلا هر چیزی رو بیای مثلا سوپر ماریو بازی کنی بعد انتظار داشته باشی که میلیارد پول در بیاری در سال. باید یه قابلیت خاصی داشته باشی، مثلا میگم طرفو بخندونی یا مثلا با بازی کردن انقدر خوب باشه که مخاطب یه چیزی ازت یاد بگیره، بیاد واسه تشکر یه مقدار پولی رو بهت بده یا از مشکلات زندگیش دورش کنی. خیلی چیزا هستش. به نظر من هر کسی که بتونه وقت کافی بذاره برای این کار، سرمایه کافی هم داشته باشه که بتونه هزینه بکنه، میتونه وارد این کار بشه. وگرنه اگه این دوتا رو نداره و صرفا اون عشق به این کار یا حالا علاقه‌ای که دارن کافی نیست و پول و وقت باید داشته باشد. درباره استریم که ضربه میزنه، نه ضربه نمیزنه. چرا؟ چون داره استریم خیلی موقع نشون میده این جنبه های مختلف ای اسپورت رو به مخاطبین داره نشون میده. چرا شما میاید مخاطب استریم یک نفر هستید، اون پلیر حرفه‌ای داره حرفه‌ای بازی کنه، به شما یاد میده، با شما تعامل میکنه و شما میگید که نه، مثل که فضای مناسبی داره. بازم به نظر من خیلی فرقه یه پلیر حرفه‌ای با یه استریمر اصلا باید شومن باشه، مثل استندآپ کمدی، مثل یکی که بیاد اینترتین کنه بقیه رو. اما خب نه، پلیر حرفه‌ای اصلا ممکنه یک کلمه هم تو کل بازیش با کسی حرف نزنه. شما اگه مسابقات همون TI رو نگاه کنید، من اصلا نمیبینم کامیونیکیشنی به جز تیم خودشون مثلا با کسی دیگه ای داشته باشن. واسه همین به نظر من فرقه و شاید به قول شما اون چیزی که استریمرها دارن از ای اسپورت نشون میدن اون چیزی نباشه که در حقیقت هست. من معتقدم که استریمینگ ضربه میزنه به پلیر حرفه‌ای بودن، بخوای نخوای، چون اصلا کاملا یه کار جداست. آدم میتونه هندل بکنه، هم استریمش کنه، همین که حتی خب میگم پرو گیمر بودن با استریمر بودن متفاوته. ولی خب حالا بچه‌ها که دارن شروع میکنن پرو دارن اونم انجام میدن، هم واسه خودشون تمرینه، همین که خب دارن استریم میکنن دیگه، خیلی خوبه. هم بقیه میان یاد میگیرن، همین که خب بالاخره کلی آدم هستن که اونجا هم سلیقه همن، دارن با هم کیف میکنن از استریم کردن فیفا. به نظرم که اصلا هیچ مشکلی نداره. %100 ارزششو داره، به خاطر اینکه شما دنبال علاقت رفتی. خیلی وقتا خیلیا میان اینجا رو میبینم میگن خب این فقط باید یه عشقی پشت این قضیه باشه که این همه شما اینجا سرمایه گذاری کرده باشید واسه گیم. چون میدونی گیم خیلیا اسم گیم که میاد میگن بچه بازیه و یه سری اصطلاحات توی ذهن خودشون هست، چیزایی که از قبل به هر حال تو ذهن مونده. به نظر من ارزشش داشت، برای اینکه هم دیدم و نسبت به خیلی چیزا باز کرد، شاید راه‌های جدیدی برام باز کرد. این حالا مثال میزنم، مثلا از چیزای خیلی شاید چیزایی که به چشم نیاد، مثلا فرض کنین یادگیری زبان. آدم برای اینکه بازی بکنه، برای اینکه بخواد پی یک گیم رو بگیره، باید بره مطالعه کنه. برای این احتیاج به زبان داره، احتیاج داره کار با کامپیوتر یاد بگیره. ارزشش رو خب میگن عشق آدم کور میکنه دیگه. ارزشش رو که داشت، ولی خب اگر توی ایران نبودم خیلی میتونستم موفق تر شم. نه، واقعیت مطلب اینه که ما واسه علاقمون این کارو کردیم.
حتی اگر شکست بخوریم، حتی اگر کلا باز پشیمون نمیشیم، چون به خاطر علاقمون بوده اومدیم. چرا؟ خب فکر میکردم آخرش که چی، ولی ورزش الکترونیک به جرئت میتونم بگم شاید همین الانش هم خیلی جا نیفتاده توی ایران. شاید از کل جمعیت 80 میلیونی به نوعی از 80 میلیون جمعیت ایران شاید فقط 20%شون بدونن ورزش الکترونیک چیه. یعنی حتی همین الانش هم کسی نمیتونه بگه که همین الان اگر وارد ورزش الکترونیک بشه میدونه آیندهش چی میشه. یعنی خب الان من هم‌تیمیایی داشتم که الان از نظر مالی کاملا اوکی ان و خیلی مسابقات جهانی میرن، خیلی اتفاقات خوب براشون افتاده، ولی من خود اونم همیشه میگن خب تو به خاطر شرایط تو ایران همش محدود بودی. اگه نبودم تو ایران یه زمانی میشد برم، حالا قسمت نشد، ولی منو خیلی محدود کرد. یعنی ایران خیلی بستگی داره که این مسیر این زندگی رو چجوری انتخاب میکنیم. الان یه سری خیلی از بچه‌ها هستن که از مسیر استریم وارد شدن و اینکه موفقن و طبیعتاً دوست داریم که موفق هم بشیم. حالا که هم بستر حاضر، هم علاقمون هست، همین که داره پشتیبانی میشه، دوست داریم موفق هم بشیم، به شرطی که این پشتیبانی میگم با اون صحبتی که کردم چارچوب محور بره جلو، ساختار پیدا بکنه. 100% هر کسی که برنامه داشته باشه موفق میشه. اگر در اون شرایط موفق نشدیم یعنی که مشکل از خود ما بوده و برنامه‌مون درست نبوده. ناخودآگاه خیلی از مهارت‌هایی که از طریق به صورت غیر مستقیم از طریق گیم کسب کردم داره به کار من میاد. و حالا جدا از این که آدم دوستان خیلی خوبی پیدا میکنه، کسایی رو پیدا میکنه که مثل خودش فکر میکنن. تعداد دیگه از دوستان هستن مسابقه برگزار میکنن، تعداد دیگه هستن که وارد بحث تبلیغات شدن. نمونهش مثلا شرکت زومجی که الان واقعا جزو شرکت‌های موفقه. بستگی داره که این مسیر چجوری انتخاب بشه. اینجوری نیست که اگر وارد حوزه گیم شدیم آخرش عاقبتی نداره. کاملا اشتباهه. یعنی با توجه به تجربیاتی که اطرافمون می‌بینیم این حرف اشتباهه. اگه مسیر درست رو انتخاب کنیم حتما به نتیجه هم میرسیم. حالا ولی باز میتونم چند سال دیگه بازی کنم، بازم میخوام بجنگم، حالا چه بد چه غلط چه خوب، ولی بر هدفم میجنگم. بنابراین راضی ام از این قضیه و از دوستانی که تونستم پیدا کردم و حالا یه جور لایف استایل شاید بشه اسمش رو گذاشت. راضی هستم، خوب بود. ولی توی ایران تا زمانی که این قضیه گیم حرفه‌ای نشه، باشگاهی نشه، من به نظرم اونقدر ارزش نداره که باش وقت گذاشته بشه. من خودم وقتشو گذاشتم تا آخرش هم تجربه کردم، ولی به نظر من ارزش نداره. هر وقت از خودم سوال میپرسیدم که تهش چی میخواد بشه، همیشه میگفتم که خب رضا بابایی داره این کارو میکنه، رضا بابایی داره تلاش میکنه. تهش باید سعی کنی بتونی فعالیت تو انقدر گسترده بکنی و مثمر ثمر باشی که بتونی با رضا کار بکنی و کنار همدیگه تو این قضیه، تو این تاریخ ورزش الکترونیک قرار بگیری. پیشنهادت برای گیمرهای نسل الان چیه؟ پیشنهادم اینه که حرفه‌ای بازی کنن و با خودشون صادق باشن. بعد خیلی زود متوجه بشن که میتونن جایی داشته باشن تو گیم حرفه‌ای یا نه. اگه کسی میخواد گیم رو به صورت حرفه‌ای ادامه بده، حالا اونجوری که ما انجام دادیم، اول درس، یعنی باید درسش رو تمام بکنه. بعد در کنار درسش حالا وقت فراغت هست، هر کسی وقت فراغت رو داره، هر روز در مثلا 2 ساعت 3 ساعت، اون 2 ساعت 3 ساعت رو بیاد به صورت حرفه‌ای بازی بکنه. باید خیلی مراقب باشن. کسی که بخواد موفق باشه توی ورزش الکترونیک مثل یه فوتبالیست باید یه سری چیزا رعایت کنه، سلامت فکری و جسمی باید داشته باشن. خیلی باید براشون مهم باشه اون تمرینی که دارن انجام میدن که تو طی اون ساعتایی که دارن تمرین میکنن حواسشون فقط به تمرینشون باشه. وقت کافی بذارن، مطمئن باشن که نتیجه خوبی میگیرن. من پیشنهادم واسه پلیرها نیست، پیشنهادم واسه مسئولاست. به نظر من یکم این قضیه رو ساماندهی کنن. بهتره بعضی جاها فکر جیب خودشون نباشن به نظر من. حالا از نسل ما که گذشت، ولی خیلی راحت میتونن باشگاه رو راه بندازن. یکم سلیقه های خودشون رو به نظر من بذارن کنار، خیلی بهتره این قضیه. با باشگاه ها صحبت کنن، واقعا کاری نداره یه پلیر بخواد ماهی حداقل 3 میلیون تومان بگیره.
خیلی مفتر از این پولها رو خیلی میتونم تو رشته‌های مختلف نام ببرم که دارن میگیرن، یا حتی واسه جلسه‌های مختلف پول‌های آقا اینا چرا تو جیب پلیرها که اسم شماها رو بزرگتر میکنه نباید بره؟ من راجع به گیم یه سری توضیح میدم که اینا رو من همیشه میگم آقا اینا رو در نظر بگیرید و اگر دوست دارید گیمر بشید. گیم به نظر من از بقیه کارا رقابت توش خیلی سخت‌تره. رقیب تو کسایی نیستن که روزی 8 ساعت درس میخونن. رقیب تو کسایی هستن که روزی 16 ساعت 18 ساعت پای پیسی نشستن، یعنی طرف مامانش میاد غذاشو میذاره جلوش، غذا رو میخوره همونو میره تو گیم، و تو اگر داری همزمان هم درس میخونی هم بازی میکنی اصلا به حساب نمیای به عنوان رقیب در مقابل اون. اصلا مهمتر میخوام به همه گیمرها بگم اون چیزی که دوست دارید و جدی بگیریدش. ما از اون لحظه‌ای که جدی گرفتیمش اتفاقای خوبی توش افتاد و پا پس نکشید. راه سختیه واقعا، خیلی ها اذیت میکنن، خیلی ها سنگ میندازن، ولی اگر آدم بخواد واقعا میتونه انجامش بده. 50-50 نباشن، حد وسط هیچ وقت نباشن، یا برن سراغ درس یا برن سراغ گیم یا برن سراغ بازار و کار، تکلیفشون رو معلوم کنن. این خیلی نکته مهمیه. اگه گیم رو دارین دنبال میکنین بیاید یه جوری نشونش بدین که واسهتون ارزشمنده، بیاین جلو واسهش، تو خونه نشینید، رو داشته باشین. اگه واقعا فکر میکنید توی اون بازی که دارین میکنین قوین، بیاین مسابقات شرکت کنین، چون ما خیلی الان به این حمایت ها نیاز داریم. خیلی لازم داریم که به جامعهمون، به مادر پدرامون، به فرهنگمون بفهمونیم که این اتفاق بدی نیست گیم بازی کردن. برای کل جامعه گیمینگ ایران میگم تا وقتی خودمون چیزی رو نخوایم و خودمون شروع نکنیم معرفی کردن هنر و استعدادمون، هیچ وقت به جایی نمیرسیم. یعنی کل گیمرها رو دعوت میکنم به این که مبلغ استعداد و تالنتشون باشن و هیچ وقت ناامید نشن. واقعا روتون تاثیر منفی نذاره، چون الان کامیونیتی گیمینگ بیشتر از همیشه قوی تره، بیشتر از همیشه هوای همدیگر دارن و همینطور هم داره رشد میکنه، چه بخوایم چه نخوایم، با حالا گیم‌های مختلف. ویدیو گیم خوبه، ویدیو گیم بهترین چیزی که تو صنعت انترتینمنت اومده. نکته اساسی هم که توی این رشته داشتم این بود که حس کردم این رشته جایگاه اصلیش بهش نرسیده و قطعاً اگر که یک رشته ورزشی از رسیدن به اون مراتبی که محقش هست با توجه به بنیه‌ای که در کشور داره، بنیه رشته ورزشی هم ورزشکاراشن دیگه، اگر نرسید و مدت زمانی از عمر فعالیتش گذشت، با توجه به کوچیک یا بزرگ بودن اون رشته، فراگیر بودن یا فراگیر نبودنش، قطعاً باید تو مدیریت اون مجموعه شما شک کنید. ناراضی بودم از روند کار، ناراضی بودم از نوع اجرا، ناراضی بودم و تمام چیزی که راضی بودم از عملکرد خودم و تیمم بوده. فقط از همون راضی بودم که ادامه دادم این کار رو و خواستم تمومش بکنم. و یعنی شرایط همیشه جوریه که آدم دلش میخواد اصلا بذار بره. من نگرشم برای این قضیه به این صورت بود که جایگاه واقعی گیم به گیم داده نشده، جایگاه واقعی گیمر به گیمر داده نشده و خیلی بیشتر و فراتر از اون چه که بهشون داده شده یا به گیم داده شده میتونه بهش داده بشه. اگه بخوای مثلا به عنوان یه شغل بهش حساب بکنی، یه زمین سازی میخواد و یه پایه‌گذاری میخواد، یه نوع اطمینان میخواد. من احتیاج به یه اطمینان دارم که به عنوان داور مسابقات من میتونم درآمد کسب کنم، تشکیل خانواده بدم. بالاخره وقتی شغل میگی همینه دیگه، باید یه جوری آدم بتونه زندگیشو بچرخونه. پتانسیل ورزش الکترونیک توی ایران بسیار بالاست. ما گیمرهای بسیار خوبی داریم، قابلیت حضور توی مسابقات جهانی دارن، ولی عملاً داره نادیده گرفته میشه، عملاً داره تخریب میشه. ما افراد مثمر ثمری رو داریم مثل جناب آقای بابایی، به جرأت میگم
ورزش الکترونیک ایران مدیون شخص رضای باباییه، مدیون حضور این آدم و تلاش‌های این آدمه. این کشور پر از استعداده، مخصوصا توی گیم، و استعدادهایی که با کمترین هزینه، پایینترین هزینه، کمترین امکانات میتونن کاری بکنن که اروپایی‌ها نمیتونن بکنن و ما ثابت کردیم اینو. با خرج خودمون، با پول خودمون، با دستگاه‌های خودمون رفتیم و این استان ما، استان اصفهان، 2 تا قهرمانی جهان تو فیفا آورد پشت سر هم. مشکلی که هست، ما آینده نگری مسئولانمون این بار ندارن. حالا ما پلیرها گفتیم که هوا ندارن، ولی مسئولامون هم هوای ما رو ندارن. و اوکی این سری مدال حساب نشد، ولی سری بعد چی؟ این بازیکن بیاد دل سرد بشه، به دلیل یه سری مشکلات نتونه درست تمرین کنه و نتونه بره، خب دور بعدی دیگه اون مدال نقره رو نمیتونیم بگیریم. این چیز خیلی طبیعیه. کوچکترین کمکی به اینها باعث میشه 10 ها یا 100 ها پلیر مثل کیوان جوادی و نوید برهانی پیدا بشه، چه تو این شهر چه تو شهرهای دیگه. افراد مختلفی الان دارن فعالیت میکنن، ارگان‌های مختلفی دارن فعالیت میکنن. به نظرم نیاز به چه میگن مراقبت داره، مثل این نهال میمونه. درسته که از خیلی وقت پیش شروع شده ولی هنوز نهاله. ما باید سعی بکنیم که این خودرو نباشه، باید سعی بکنیم که این جهت درستی داشته باشه که وقتی یه درخت تنومندی داشتیم از ای اسپورت و گیم توی ایران، قشنگ صاف و صوف باشه. اگر یک نفر واقعا علاقه داره، نه حتی به گیم، علاقه داره که جوانای مملکتش بتونن یه فرصتی پیدا کنن که پرچم این کشور رو یه جایی ببرن بالا، این یه هزینه‌ای میخواد و جواب میده، مطمئنا جواب میده. وقتی بدون هیچ هزینه‌ای طرف پا میشه 1600 کیلومتر یه جای دیگه با اتوبوس میاد تا تهران برای مسابقه، پس انگیزه‌شو داره. برگردیم به عقب، به جلو نمیخوایم بریم، یه خورده برگردیم به عقب، آزادی‌های قبل رو داشته باشیم، بتونیم مسابقات رو برگزار کنیم. اتفاقا سال 2006 خب اون موقع متولی رسمی برای این کار معرفی نشده بود توی ایران. تیم که برگشت ایران، مسئولین احزام تیم رو خواستن، پلیس امنیت تهران تعهد گرفتن و من بیفته از تهران خارج نشید و به حال شرایطم سخت بود اون موقع. انتظاری همچی برخوردی هم نبود که چرا بدون هماهنگی با ما به مسابقات جهانی تیم اعزام کردید. اما سال برخوردایی هم با مدیرای خود سامسونگ ایران انجام شد که سال بعد اصلا تمایلی با همکاری با ما نداشتن، بعد از چند سال کار همکاریشون رو قطع کردن با مجموعه کاری. ارگان‌های مختلفی که وارد حوزه گیم شدن یه جورایی به جای اینکه کمک کنن مانع درست کردن. میگم مجوز داشته باشید، زیر نظر ما باشه، این بازی برگزار بشه، این بازی برگزار نشه. بالاخره بازی فرقی نمیکنه. باید ببینیم که پشت این بازی چیه. یه سری کارشناس بشینن که در بیارن این بازی به درد میخوره یا درد نمیخوره. خب مثلا وقتی یه بازی کل دنیا تایید شده، تو ایران هم باید یه جورایی تایید بشه. ما که مردم بقیه دنیا فرق نداریم. تازه فهمیدم که باید وایسیم بجنگیم. شاید اگه این اصطلاح زده شدن و امروز اینجا که نشستم برام به کار می‌بردی برای شرایط امروز، میگفتم آره. ما میشیم نسل 50 سال 60 سال پیش فوتبالمون، نسلی که شاید اصلا هیچ کیا در آینده نشناسن ما رو، هیچ اسمی ازمون نباشه، ولی میتونه وجدانمون راحت باشه که تا زمانی که جونی داشتیم و زورمون رسیده تونستیم تو این حوزه فعالیت کنیم. یه نکته دیگه هم که هست، اقتصاد کشورهای دیگه داخل گیمینگ خیلی خوب هم پیشرفته است، هم دارن استفاده میکنن از این زمینه برای کسب درآمد تو کل جهان. من خوشحال میشم ایران بچه‌هامونم وارد بشن، استفاده کنن. هر چقدرم که مسئول عوض بشه، هر چقدرم که تیم جدید بیاد، هر چقدر که اسپانسری بیاد که دیگه نمیتونه بیاد چون خودشون بودجه تبلیغات ندارن، تحریمیم، هر اتفاقی که بیفته ماییم که این مسیر رو داریم میسازیم و ما هم استادیم هم شاگردیم، جفت همش خودمونیم، یعنی کسی رو نداریم که ازش کمک بگیریم، خودمون به خودمون باید کمک کنیم. اگه قراره پیشرفت کنیم، اگه قراره یه اقتصادی پیش بیاد، اگه قراره یه زمینه پیش بیاد که ما هم جهانی بشیم، باید کمک کنیم.
ته زندگی گیمینگ من تا حالا راجعش فکر نکردم، خیلی سوال سختی. آخر زندگی گیمینگ من رئیس بنیاد ملی بازی‌های رایانه‌ای کشور. حالا چون دیگه اون وقت کافیه ندارم، کار دارم میکنم، نمیتونم وقت کافیه بذارم برای قهرمانی، دوست دارم فعلا الان برگزار کننده باشم. یعنی بازم دوست دارم تو صحنه باشم، جو ببینم. این به من آرامشو میده. آخر نداره. من فکر می‌کنم حتی اگه پیرم بشم بازم دوست دارم بازی بکنم، چون همیشه بازی‌های جدید میاد. مثلا کلا زندگی نمیشه تهش رو مشخص کنی. یه شروع یه پایانه دیگه. این رفتن مسیره مهمه که اون جایی که دوست داشتی و رفتی یا نه. برای من گیم هیچ وقت انتها پذیر نیست. حالا اگه شغلم عوض بشه یا مثلا دیگه گیمر نباشم، ولی حتما دوست دارم بازی کنم. حالا چه تو گوشی باشه، چه با پی سی باشه، چه با کنسول باشه، اون بازی همیشه هست. ما هم قطعا یه روزی باید خداحافظی بکنیم و اون روز قطعا خیلی برای ما سخته. من همیشه سعی میکنم اصلا بهش فکر نکنم، چون زندگی بدون گیم شاید اصلا برای من تعریف نشده باشه و امیدوارم که هیچ وقت اون روز نیاد. آخر زندگی گیمینگ من اونجایی که یه روز ببینم این قضیه رو که گیمرها دیده میشن، بهشون اهمیت داده میشه و یه شخصی به عنوان یه گیمر یه جایگاه اجتماعی پیدا میکنه، میتونه درآمد داشته باشه، میتونه تو زندگیش خواسته هایی داشته باشه که به تمام اون خواسته ها برسه و اون هم از طریق چیزی که بهش علاقه داره. چون من واقعا میدونم که گیمرها عاشق گیمن. آخر زندگی گیمینگم هم حتی شده که ببینم با نوه‌هام هم دارم بازی میکنم. یعنی اصلا آخر که نداره، چون هی روز به روز هی گیم‌ها داره آپدیت میشه، گیم‌های جدیدتر میاد. یه گیمر همیشه این اشتیاق و نسبت به گیم نشون میده هر چقدر که سنش بره بالاتر. خیلی هستن هنوزم. اینکه بخوام فعالیت بکنم 100%، ولی اینکه آیا برای ایران بخوام فعالیت بکنم خیلی نمیدونم. ما نمیخواستیم به معرفی یا چگونه به وجود اومدن این صنعت در ایران بپردازیم، بلکه میخواستیم صحبت‌های کسانی که در ایران فعالیت دارند و قدم‌هایی در عرصه ورزش‌های الکترونیکی برداشتن رو بهتون نشون بدیم. و در نهایت حرف آخر. حرف آخر بگیم هیچی. حرف آخر ندارم، چون این آخر نداره. حرف آخر اینه که دوست دارم که شما همیشه کنارم باشید و ببینید که چه دنیای شیرینیه دنیای گیم و سقف نداره توی هیچ زمینه، چه از لحاظ خوشحال بودن، آدرنالین، مالی، سقف نداره. میتونید به هر چی که میخوای برسی در کنارش. حرف آخرم هر کس دوست داره بازی بکنه، چیز بدی نیست و افراط تو هر چیزی هم خب میتونه بد باشه، ولی ذات بازی کردن یه تفریح سالمه و میتونه حتی فایده هایی هم داشته باشه برای فرد. از دید من یک گیمر با یک فوتبالیست خاص در کشور ما، با یک اسکیت باز خاص در کشور ما، با یک شناگر خاص در کشور هیچ فرقی نمیکنه. هر یک ساعتی که از کار حرفه‌ایت میزنی و هر کار دیگه ای انجام میدی، حتی اگه کار خوبی باشه مثل ورزش کردن، حتی اگه کار خوبی باشه مثل درس خوندن، داره به کار حرفه‌ایت ضربه میزنه و همیشه اول از حرفه‌ای بودن
به عنوان یه آدم حرفه‌ای مطمئن بشید بعد کارهای جانبی بکنید. حرف آخر رو نمیشه پخش کرد. حرف آخرم اینه که از خانم‌های گیمر خواهش میکنم یکم از پای کنسول بیدار شن. میدونم خیلی دوست دارن وقتشون رو توی خونه بگذرونن، بازی بکنن، یا همون دوستایی باشه که از طریق اجتماعی باشون برخوردارن، از طریق هدفون و این چیزا. ولی بهتره که بیان توی اجتماع، تو مسابقه‌ها شرکت کنن، توی ایونتایی که برگزار میکنیم شرکت بکنن، همدیگه رو بشناسن، دوستای جدیدتری پیدا بکنن. اگه اون کار رو دوست دارید و عاشقشیش همیشه انجامش بدید. همون که حس خوب دارید به نظر همون بزرگترین موفقیت، همون که اون حس اعتماد به نفس، اون لذت که میبرید تو هیچ کار دیگه این نیست، اون به نظرم بهترین موفقیتیه که به دست میارید. حرف آخر. خسته نباشید. در نهایت میتونم بگم باز دلم به حال پلیرها میسوزه، واقعا دلم میسوزه. جایی بتونم حتما کمک میکنم، ولی به اهلش. تا اونجا که میتونی یه چیزی هم بذار روش، برای مردم تلاش کن. به مردم خیلی بده کاری. ممکنه حالا بعضی که این تصاویر میبینن بازم بگن ادا زیاد در میاری، ولی یه کارنامه کوچولو از خودم به جا گذاشتم که این کارنامه اثبات میکنه حداقل 4-5 سالمون یکی نبوده، یه تغییرات خوبی درش وجود داشته. میخواید بگید یا نه؟ نه، ترجیح میدم حرف آخر نذارم. میدونین حرف آخر میشه نقطه گذاشتن آخر همه چیز. ترجیح میدم مثل از فقط پایانش باز باشه.